وقتی صحبت از ویله ما باید شل رو هم یاد بگیریم. شل یکی از مودال ورب هاست و با افعال دیگه استفاده میشه تا درباره کاری که در آینده اتفاق خواهد افتاد یا پیشنهادی داریم صحبت بکنیم. اولین مورد استفاده ازش برای آینده است. Things that will happen in the future. وقتی میخوایم درباره کاری که در آینده انجام میدیم حرف بزنیم میتونیم از shall استفاده کنیم. مثلا I shall go to school tomorrow یا We shall play football next week. مورد دوم برای پیشنهاد دادنه. To make suggestions. مثلا Shall we have pizza for dinner? یا Shall I help you with your homework? در مکالمات روزمره انگلیسی shall کمتر استفاده میشه و معمولاً will رو جایگزینش میکنیم. اما برای امتحانات و متون رسمی یادگیری این مبحث مهمه. shall یا will کی کدوم رو استفاده کنیم؟ دوستان یه قانون خیلی راحت وجود داره. وقتی راجع به خودمون یا گروه خودمون یعنی I یا we صحبت میکنیم برای آینده یا پیشنهاد دادن از shall استفاده کنیم و وقتی درباره کسی دیگه مثل he، she یا they صحبت میکنیم از will بهتره که استفاده کنیم. مثلا I shall go to school tomorrow. اما نمیتونیم بگیم he shall go to school tomorrow. باید بگیم he will go to school tomorrow. پس یادت باشه اگه راجب I یا we داریم صحبت میکنیم میتونیم shall رو استفاده کنیم، اما وقتی که راجب افراد دیگه حرف میزنیم حتما باید will استفاده بشه و استفاده از shall غلطه. اینطوری جملات شما طبیعی و درست شنیده میشن.